سلام عشقای داداش رایان، خیلی دلم تنگ شده بود واسه شماها. شما همیشه ویدیوی من کامنت میکنین میگین بنز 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 بنز، بفرمایید اینم بنز دیگه، از این دیگه چقدر بهتر میخواید؟ این ماشین مرسدس S560 2020، این ماشین آقا مدیریه. ببینیم بچه چقدر توش قشنگه، پر LED هست توش، ماساژ گرم داره، ماساژ سرد داره، تاپ آف لاین فولی لودد این ماشین. و بچه چند سال پیش موقع رفته بودم ایران، یه خیابون بود، نمیدونم چی بود، زردچوبه بود، زعفرون بود، نمیدونم چی بود، ولی خیلی خفن بود اونجا. بوتیک خفن داشت، رستوران داشت، بچهای جوون بود که باباش پول میدادن به بچه‌هاشون که برن ماشین بگیرن. بعد یه خیابون تو اون خیابون بود اسمش اردبیل مول از قصدی، نه که اونجا که بابای من به دنیا اومده یا آقا علی به دنیا اومد، اون نه، اردبیل ایران، تهران، اردبیل تهران. خیلی خفن بود اونجا بچه، همه پولدار، همه ماشینای خفن، همه جوون، خانمای خوشگل، آدمای خوشگل. اصلا اونجا مثل آمریکا اصلا نبود، هیچ جا مثل آمریکا اونجا اصلا نبود، انقدر پر چراغ بود، خیلی قشنگ بود، اصلا نزدیک آمریکا نبود به این قشنگی. ایشالا که من میتونم با شماها برم اونجا کیف کنیم، حال کنیم، ایشالا یه روز بتونیم بریم حال کنیم بچه ها. عاشق شما هم.